این اولین مصاحبه فارسی علی هیبتیه. آدم نرمال 3 یا 4 تا فایت میکنه در سال 2024 10 تا فایت کرده. کل دیواره همون خون شده بود. بزرگترین حواشی که تو داشتی ایرانیا خیلی مهمون نوازن، زناشون رو با هم بر میزنن. خب من به این زنگ زدم گفتم علنی باید بگی غلط کردم. من همه جا کتک میخوردم، دیگه تونستم از خودم دفاع کنم. همیشه سر و صورت حریفامو پاره میکردم، یعنی خونریزی شدید داشتم. کل پولو ببینن، چه ببری چه ببازی. 2 تا خواهر برادر تو برای اولین بار حتی دیدی الان از نزدیک. آره از مرگ نمیترسه، تو کی که از تو بترسه. سلام، خوش اومدید به یوتیوب شو زوم. من جرشان و با تهیه کنندگی آرتور کلاب و اسپانسری سیستم های صوتی گراند زیرو برای هر قسمت بریم سراغ مهمون های از قشرهای مختلف جامعه. فرقی نمیکنه مهمون ما کجای دنیا باشه، میریم به شهرش یا خونش یا پاتوقش و طی گپ و گفت و حرفایی که با هم میزنیم بخشی از زندگی خصوصی و لایف استایلش رو هم برای شما اینجا به نمایش میذاریم. بریم سراغ مهمون این قسمت. خب همین الان رسیدیم شهر کرد، داریم میریم پیش علی. اینجا خونه علی توی شهر کرد و تازه رسیدیم بهش. بریم پیش علی. اینجا خونه ماست. 14 سالم بود که ما شروع کردیم اینجا رو ساختن. 15 16 سالم بود که ما اومدیم اینجا. قبلش کجا بودی؟ قبلش خیابون کاشانی بودیم. حالا میریم اونجا بهتون نشون میدم. جرشا جان بیا پایین. ابتدای ساکن میخوام بهت مکانی رو نشون بدم. کلا آدمی بودم که خیلی پشتکار داشتم. اینجا عکسای بدنسازا و رزمیکارای بزرگ بدنسازی هم دوست داشتم. و یک کیسه بوکس داشتم. حتی ببین زمانی که آرماتور بندی میکردن این سقفا، نگاه اینو، این حلقه و این حلقه توی میلگرده. آره اینو اون زمان من آماده کرده بودم. به بابام دائم میگفتم جای کیسه بوکس من باید اینجا محفوظ باشه. ولی یه چیزی تو که گفتی عکسای بدنسازا و ورزشکارا، رونی کولمن اینجا بود. آره میخوام اینو بپرسم. جان کلود هم بغلش بود. کسی بوده کلا توی حالا پرفای ورزش، چون کیک بوکس کار کردی و وشو هم کار کردی تا جایی که میدونم ام ام ای هم که دیگه خوراکته، آیا ورزشکاری بوده که به نظرت دوست داشتی مثلا یه حالت چه ببینم میدونی یه اسطوره فرم که دوست داشتی باشی، مثلا دوستمون باشی یک زمانی؟ خیلی جان کلود واندامو دوست داشتم. خیلی. اصلا من رفتم کیک بوکس چون فیلم اونو دیدم. کیک باکسر. آها اوکی. یه فیلم بازی کرد. کیک باکسر میره تو تایلند آموزش میبینه اینا. آره. اون دیدم من گفتم من میخوام چقدر قشنگ پا میزد اینا. خب و تو بچه علی بچه بزرگ است، 6 تا داداشم و همه رو آورده تو ورزش. یعنی از یه فیلم شروع شد پس کلا اینجوری که نه در حقیقت شروع شد از این که من همه جا کتک میخوردم، تو محله، تو راه مدرسه و تو خود مدرسه. اما دیگه تونستم از خودم دفاع کنم. بعد کم کم داداشا دوم، سوم، چهارم، پنجم همینجا بقیه رو بردم اونجا. اونا هم آیا در بچگی مثلا اینجوری بود که اونا به تقلید از تو اومدن؟ یعنی منظورم اینه؟ منظورت اینه؟ اونا به تقلید از من اومدن، اما میدونی من از بچگی همیشه اینجوری بود که من مثلا من آدم باهوشی نیستم. من آدمیم که پشتکار دارم. یعنی میرفتیم همه 3 بار در هفته میرفتیم کیک بوکس. اونا دیگه به همین راضی بودن. ببین من اینجا رو آماده میکردم. حتی من بود پول ایدیامو جمع میکردم، بعد میرفتم مثلا این دمبلا رو، حالا یکیش نیست نمیدونم کجاست، این دمبلا رو حدود
13 سالم بود گرفتم اینا رو میگرفتم و تو اون خونمون تو کاشانی که بود از اونجا این دمبلا رو داشتم. اینقدر من وزنه میزدم تمرین میکردم فشارم میافتاد و الان من دارم میبینم این سنگینه، چجور من تو اون سن اینو با اینا اینقدر زیاد تمرین میکردم. یه نکته بهتون بگم که اومدم همون اول و گفتم خونتون اینجاست و چجوریه، چون علی 16 سال فکر کنم درسته 16 سال خارج از ایران بوده، یعنی روسیه بوده و آلمان بوده و الان بعد از 16 سال تازه اومده، فکر کنم یکی دو هفته ای میشه که اومدی ایران. 1 ماه و نیمه. یک ماه و نیمه و خانواده هم بعد از 16-17 سال دیدی درسته؟ آره. و این خیلی به نظر خودم جالبه که مثلا ما توی این برنامه و اینم بدونی که این اولین مصاحبه فارسی علی هیبتیه و بعد از 16-17 سال توی این برنامه ما قراره داریم خونه علی رو از نزدیک، جایی که 16-17 سال ندیده خانواده‌اش رو بعد از این همه سال داره میبینه، توی برنامه داریم به شما نشون میدیم و این خیلی برای خودم جالب بوده. چی شد که مهاجرت کردی اصلا؟ من مثلا حدود 14 سالم بود، بابام کویت کار میکنه، رفته بودم کویت. بار اول بود که ماهواره میدیدم و اینا، چون ماهواره داشتن دائم شبکه‌های فارسی زبان میگرفتن، شبکه‌های ایران، شبکه‌های فارسی زبان خارجی. میشنیدم تبلیغ تحصیل در انگلستان، تحصیل در آمریکا. این جرقه تو ذهنم خورد که من دوست دارم خارج از کشور درس بخونم. خیلی جالب بود. من میگفتم مثلا میخوام برم آمریکا، بابام همیشه حمایت میکرد، مامانم مخالف بود، بابام همیشه میگفت برو. میگفتم مثلا گرون میشه و اینا، میگفت اشکال نداره من یه پولی پیدا میکنم میفرستم. یعنی بابام حمایت میکرد. من تو اون سن این خیلی مهم بود، تو ذوقم نمیخورد، من ادامه میدادم. من رفتم اوکراین تو شهر کیف، اونجا درس زبان روسی خوندم. بعد رفتم شهر خارکوف، یکی از دومین دانشگاه قوی هوافضای شوروی سابق. هوافضا شاخه تکنولوژی و تولید موتورهای هواپیما. چون اصلا واقعا انتظارش رو نداشتم. بعد چون اونا مثلا تو خود دانشگاه ما، دانشگاه خایی بود اسمش، خارکوفسکی آویاسیون اینستیتوت خایی. بعد اونجا نمایشگاه موتورهای هواپیما داشتن. موتورهای هواپیمایی که از آلمانا تو جنگ جهانی دوم گرفته بودن، مال BMW، که خود آلمان تا همین امروز دنبال این موتورها رو از اینا بگیره ببره موزه، اینا نمیدادن. خلاصه من اونجا 4 سال درس خوندم. قبل از این که درسم تموم بشه من یه خورده نشستم تحقیق کردم و اینا، فهمیدم خب آلمان بهتره. خلاصه از سال 2012 تا 2014 من زبان آلمانی خوندم. تا من اومدم آلمان، تو شمال آلمان شهر برمن من درخواست داده بودم برای پذیرش خیلی دانشگاه آلمان. خب 6-7 تا به من پذیرش داده بودن. من ابتدا رفتم دانشگاه هوخشول برمن، تو دانشگاه برمن. چیزی که خیلی الان واسم جالب شده اینه که خیلی آدم درسخونی هستی شدید و خیلی هم ظاهرا موفقی توی من رشته خاصی، یعنی اصلا هوافضا تو موتورهای هواپیمایی و اینا چیزی که واقعا هر کسی فکر نکنم از خودش بر بیاد. و با این نامرتی که میگی چرا انقدر بیکله‌ای، پس چرا همه رو میزنی؟ چطور ممکنه؟ این چه ربطی به اون داره؟ چی شد که اصلا آخه ببین اینجوری که من دارم ببینم تو مهاجرتت و رفتنت واسه تحصیل بوده بیشتر و واقعا موفق بودی. چی شد که یهو ببین خب گفتم که من اینجا مثلا تو شهر کرد، اون زمان اینجا شهر خیلی خطری بود. توی محل، تو راه خونه، تو راه مدرسه، تو خود مدرسه دعوا میشد و من کتک میخوردم دائم. بعد رفتم کیک بوکس یاد گرفتم، کسی دیگه با من کار نداشت، ما از خودمون دفاع میکردم. و بعدش هم که از ایران رفتم ادامه دادم. فقط تو آلمان تمرین نکردم زمانی که دانشگاه بودم. من اومدم توی دانشگاه کایته 3 سال من فوق لیسانس مکانیک شاخه تولیدات خوندم. یعنی تقریبا یه چیز مثل همونی که به زبان روسی لیسانس خوندم. خب من اینو تموم کردم. مثلا زمانی که سال 2014 وارد آلمان شدم به خودم میگفتم خب من میخوام برم درس بخونم، چیز کنم.
من آدمی نبودم که برای کسی کار کنم. برام درس تمام شد. من 4-5 سال توی که یه شهر مولهایم نزدیکای مرز سوئیس 2 سال من اونجا مهندس مکانیک بودم. 2 سال و نیم تو مونیخ تو شرکت پولس GmbH من مهندس مکانیک بودم. من دائم میدیدم میرم سر کار، من نمیتونم، این مال من نیست. بعد خب به خودم گفته بودم خب من باشه 4-5 سال من کسب تجربه میکنم، بعدش میام میزنم خودم شرکت میخرم، چون تو آلمان هر 10 متر یه شرکت تکنولوژیه. من رفتم خیلی شرکت ها رو نگاه کردم، خوشم میومد، اما خب آلمانیا خیلی رو پول حساسن، پول زیاد میگفتن، مثلا 2 میلیون یورو من حساب میکردم نمیصرفه برا من. میصرفه، من یه حقوق زیادی میگیرم، اما خب باید بدهکار بانک میشم، باید سالهای زیادی کار کنم اون وامو پس بدم. گفتم خب نه اینم که نمیشه. چیکار کردم؟ من با روسیه ارتباطات خیلی زیادی داشتم، تو ورزشم که بودم، چون منیجر بودم قبل از این، همزمان با کار کردنم اون موقع فایت نمی کردم، تو آلمان فقط تمرین می کردم. من منیجر بودم. منیجر چی؟ منیجر فایترها تو روسیه. جز تقریبا میشه من معروف ترین منیجر فایترها تو روسیه بودم، چون خیلی از طریق همین منیجری تو روسیه معروف شده بودم. اینا دائم گیر میدادن به من که تو هم بیا یه فایتی بکن. من میگفتم نه با من کار دارم و اینا. هیچی دیگه، منو به زور کشوندن روسیه چند سال پیش. گفتن حالا بیا یکی بکن، اشکال نداره. من رفتم یه فایت کردم و فایتم بردم، بدم بردم. یعنی حالا بعد از اون چیز شد، یه خصوصیتی که من تو فایتام داشتم، همیشه سر و صورت حریفامو پاره میکردم. یعنی یه جور میشد که خونریزی شدید داشتن. بعد من اینو دیدم گفتم خب روسیه هم دیدم. سالهای زیادی بود که من ایران نبودم، حالا از یک کشور سرد اروپایی میرم به یک کشور شرقی مثل روسیه. بعد از سالها نگاه میکنم میگم خب اصلا چقدر خوبه روسیه، او حسی که الان به ایران دارم. پس من میام همون روسیه میمونم، زندگی میکنم. چیکار دارم من تو فایتم که میکنم؟ به قول معروف کارمند کسی هم نیستم، هر وقت دلم بخواد فایت میکنم، تمرین میکنم، پول زیادم که به من میدن. چه کاریه من؟ هیچی. من رفتم آلمان استعفا دادم دیگه، کارمو نرفتم، اومدم همین روسیه موندم. گفتم خب پس من میزنم تو همین کارو. اینم رفتم. خلاصه من اینقدر رو کلا شخصیتم، کار رسانه‌ای اینا انجام دادم. تو روسیه هم در عرض چند ماه معروفیت من شاید 10-20 برابر شد. اونجا موندم و خلاصه فایت کردم و اینا. حتی به خودم میگفتم آدم نرمال 3 یا 4 تا فایت میکنه در سال. من سال 2024 10 تا فایت کردم. یعنی همه به من میگفتن تو یعنی واقعا یه حیوانی، اصلا تو چجوری میکشونی 10 تا فایت با فایترهای سنگین، با همه جز بهترینا تو روسیه. من گفتم هدف گذاشتم برای خودم، حالا منهای این که پول میاد تو جیب من، اما میخوام اون رکورد بزنم که مثلا 60-70 سالم شد بگم من مثلا 10 تا فایت کردم تو یه سال. بعد درآمدش که میگی کلا باید ببرین توی مسابقه که درآمد داشته باشین، یا اصلا چجوری به بازین هم درآمد داره؟ به حالت نرمالش پولی که تو میگیری 2 قسمته. یکی برای اینکه میای شرکت میکنی، نصف دومش برای اینکه ببری، برای برده. اما مثلا یه 10-15 تا فایتر هستن تو روسیه، من یکی از اونا. وقتی تو خیلی معروفی اونا فقط میخوان تو بیای، اما کل پول رو بدن، چه ببری چه ببازی، چون که میخوان از طریق تو بلیت بفروشن، پخش زنده، مردم تلویزیون روشن کنن، یا اینکه نمیدونم شرط بندی کنن. خلاصه حضور تو مهمه. اما نباید همینجوری بیای مثل یه چی میگن یه آدم زیر صفر کتک بخوری بری پی کار. نباید رقابتی باشه. آره فهمیدم. حالا اونجا دیگه دست کیو بردن بالا دیگه مهم نیست. علی پسر خیلی زرنگی بود، خیلی با اعتماد به نفس بود. شما که 6 تا بچه‌ای که همه هم ماشاءالله رزمی کار، همه هم دیگه واقعا اذیت شدین یا نه؟ یعنی اینو هم بگید اینجوری بوده که تو خونه کشتی بگیرن با هم سر و کوله هم بالا برن هم دیگه رو بزنن، رخت خوابا را میریختن و انقدر همه رو از بین میبردن و هرجه برجه میکردن و
یه دقیقه که من میرفتم بیرون وقت که میومدم تمام خونه رو ریخته بودم به هم. مثلا همین علی بند پناه میبست به تارومی ادا جکی جانو در میبرد. این که جز بازیمون بوده، یعنی جدی که میشد. مثلا من یادمه یه بابا داداش دوم اینجا دوامون شد، بعد گفتم جرأت داری ببریم تو حموم دعوا کنیم؟ الان باز میکنم نشون میدم. این گفت تو میترسی، من تو میترسی، اینا گفتم ببریم تو حموم. در رو بستیم، پیرانا رو کندیم، دعوا با مشت خالی، کل دیواره همون خون شده بود. بابا من میگم بچه پسر شهر رو شوره یک دونش شهره، چه برسه به 6 تا همین نتیجه. دلت تنگ شده بود واسه ایران؟ ببین 2 سال اول من هم گریم میگرفت هم دلم تنگ میشد. بعد از 2-3 سال من دیگه اصلا ایران، خانواده‌ام، همه چی یادم رفت. یعنی باور کن میخواستم بیام ایران، حسی بیت نه کسی نه به ایران داشتم، اما پامو که گذاشتم او همه حسا برگشت که الان باعث شده میگم میخوام بمونم دیگه نمیرم. متوجه؟ این اونه. زمانی که من فهمیدم بعد 16 سال اومدی ایران خیلی برام عجیب بود. بعد به خودم میگفتم خب علی که وضع مالیش اوکیه، پولم داشته، چرا مامانشو مثلا نباید 16 سال ببینه؟ چی شد مثلا 16 سال از خانواده دور بودی وقتی میتونستی حالا تو اصلا پول بفرستی اونا بیان ببیننت؟ میدونی چی میگم؟ آره ببین من همون 11 سال پیش رفتم آلمانم که ویزا نمیده به ایرانیام. این یه مشکل دو این بود که مامان من بعد از اینکه من رفتم، زمانی که من رفتم من 2 تا برادر شیرخوار داشتم، مامان من 2 تا بچه به دنیا آورده بود. وقتی هم که رفتم حدود 1 سالی بود، خواهر من تازه به دنیا اومد. یعنی مامان من بود و 3 تا بچه مثلا 12 تا 17-18 سال با 3 تا بچه کلن خیلی کوچیک شیرخوار. یعنی تو 2 تا خواهر برادر تو برای اولین بار حتی دیدی الان از نزدیک؟ آره. علی یه سوال دیگه که خیلی باز برای خودم جالبه، یه آماری بهم داده بودن که مثلا فکر کنم 3 سال یا 4 سال پیش قبل کرونا یا بعد کرونا بود، یادم نمیاد دقیق چه تایمی بود، ولی میدونم که بهت یه پیشنهاد دادن که بیا برای یه کشوری تو رو خواست که برای پرچم اون کشور بازی کنی که مثلا تو با پرچم ایران نیای. یه پیشنهاد مالی خوبم بهت دادم، فکر کنم رد کردی. توی اخبارهای روسیه هم یه ذره صداش در اومده بود. درسته یا اشتباه میکنم؟ حالا من نمیگم این چه کشوری بود خب که بعدا مثلا نگن اونا ناراحت نشن، اما خب آره به من دارن گفتن که تو تلویزیون روسیه پخشای زنده تو پرچم ایران نه با پرچم اونا. گفتم نه، اولا من خودم یادم ملیگرام، خودم وجدانم اینو قبول نمیکنه. ایوه. دوما این که مردم من اینو نمیپذیرن. اینجا محلیه که توش بزرگ شدی و به دنیا اومدی توی اینجا روستای گوجان یا تو آمیانه میگیم گوجون. اینجا من به دنیا اومدم و توی این خونه من بزرگ شدم اینجا. حالا یه چیز جالب دائم حواسم بود بگم، این شیشه های آبی رو میبینید؟ از زمانی که من 3-4 سالم بود اینا بودن و الان 30 سال گذشته اینا هنوز هستن. اون شیشه آبیه، این اصلا هیچ تغییری نکرده. چه خبر؟ سلام. سلام دارم. چه خبر؟ خوش اومدید. سلام. خوش اومدید. با اجازه ببخشید مادر بزرگت. مامانم.
بیای تو بیای داخل. پسر داییمه، زمانی که من رفتم 1 سالش بود. برای همین من اومدم اینجا، همه این چهره‌های جدید می اومدن، مثلا انگار بزرگ شده از منم گنده تره. خب مثلا من نمیشناختم. یکی مثلا معرفی میکرده. بریم بالا، خیلی قشنگه. نگاه کن چه جاییه. اونجا پدر بزرگم خدا بیامرزش، اونجا می نشستیم کباب می کردیم، خلاصه همه بچه ها اون می نشست. حست چی بود اولین بار که بعد از این همه سال اومدی؟ حالا الان که اولین بار نیست، یعنی چند هفته پیش اومدی اینجا، ولی اولین بار که اومدی فکر کنم اینجا 4 و 5 فروردین بود. من 1 فروردین فرود اومدم تو ایران، 4 و 5 فروردین 4م اینا بود اومدم اینجا. یادت بهت گفتم به ایران بی‌حس بودم، حسی نداشتم. وقتی هواپیما پیاده شدم بین مردم ایران راه رفتم تو تهران اولین بار، وارد شهرمون شدم، اینجا اومدم، همه اون حسا برگشت. یعنی الان من مطمئنم من برم از ایران مثلا شاید چند ماه بیشتر نتونم تحمل کنم. به به آقا رضا، سلام به روی ماهت. 3 هفته پیش قبل از اینکه من برم ایران گردی اومده بودم اینجا، رضا بهم گفت که پسر داییمه، گفت که میخواد بره مسابقه بوکس. نه بوکس کار میکنه، من یه خورده باش کار کردم، نشون دادم، بعد گفت که مسابقه دارم و اینا. گفتم خب زنگ بزن من سعی میکنم بیام. زنگ زد، من دیگه فکر کنم تو راه مازندران اینا بودم نرسیدم. بعد گفتم اومدم یه هدیه بهت میدم. اینا رفت برد. آفرین آفرین. چی زایی؟ نشون به چی زایی؟ چرکتای زایی؟ یه جپان شوزم از بس همون نه بابا چجور بزن؟ یو زایی لقه زد میدلش بس. یا خدا قشنگ بزن. نگاه کن به خدا، از اون روزی که یه ماه و نیم پیش من دیدمش خیلی الان پیشرفت کرده. خب بچه‌ها یه اتفاق خیلی باحالی که الان افتاده اینه که آقا مهدی رو ما الان داریم می‌بینیم اینجا، مثل این که استاد ارشد سالن. بله ارشد سالن و یه جورایی استاد علی بودن. خیلی علاقه من بودن، معمولا هر کی عشق هم داشتن به این کار. جدی آمدی واقعا علاقه نشون میدادی؟ علاقه نشون میدادن. از زیر کار در نمیرفتی؟ تمرینا از زیر کار در نمیرفتن. خیلی سختی و بیره. ببین مثلا نمیدونم یه چیز اشتباه انجام میدادی یا دیر میومدی، لوکی که میدونی چه میزنن این ضربه اینجا. یادت آمدی اینجوری تنبیه میکرد. من یادم حتی یه مدت 2-3 ماه پام درد میکرد شدید، از بس دیر میکردم، یعنی یه کاری میکردم و تنبیه میشدم. بعد یکی دیگه بود یه ارشد دیگه اون 180 مینشون. بعد که من شروع کردم تو روسیه فایت کردن، جالب بود که همین لوکیکا شده بود برگ برنده من. یعنی من شگردت شده بود. آره چون لوکی 4 تا درست بزنی دیگه تموم، او آدم دیگه میبره دیگه، نمیتونه تکون بخوره. بلندترین درختارم خب با یه تبر از میندازنش دیگه. لوکی که همون کارو میکنه. آره لوکی که تمرین تنبیه خوبی بود در نهایت. آره بعدها من فهمیدم که من اتفاقا این ضربه خوبی که من میزنم، یعنی اینو میزدم کیک بوکس یا ام ام ای بازی میکردم، با همین ضربه قشنگ حریفامو یادمه راند اول دیگه اینا قشنگ معلوم بود یا میشلن یا خلاصه مشکل میسازن. خب واقعا بعد از اون فایت سنگینی که داشتیم، البته من میدونم که من خیلی راحت گرفتی، اما یه چیزی که خیلی واسه خودم جالب بوده اینه که این مبارزه ها در نهایت اینجوریه که با جون آدم بازی میشه، یعنی یه ضربه به گیجگاه مثلا، میفهمی؟ یه چیزیه که واقعا اول از هر چیزی که آیا برای خودت قبل از هر فایت به این قضیه فکر میکنی یا نه و مسئولیتش با خود فایتر این قضیه، هر اتفاقی که بیفته. ببین تو اون قراردادی که ما امضا میکنیم نوشته در صورت فلجی، مرگ یا حالا هر چیزی، کور شدن، دیوونه شدن، همه چی با خود فایتره.
و تو هم بهش فکر میکنی قبل از هر مبارزات یا نه؟ اولاش آره، بعد دیگه عادی میشه برات. و یه چیز دیگه هم که دیگه ترست یه جوری میریزه دیگه، از چیزی نمیترسی. میدونی میخواستم این عادت بپرسم، تا حالا شده قبل از مبارزه‌ای بترسی یا مثلا میفهمی منظورم، یه حس ترسی بگیری ازش یا نه؟ آره اتفاقا ترس به اندازه اون خوبه چون زیادیش باعث اسیدی شدن ماهیچه ها میشه که تو دیگه نمیتونی ادامه بدی، اینقدر کتک میخوری که میافتی ناکت میشی. به اندازش خوبه، حواست هست، هوشیاری، چی میگم، به دفاعت اهمیت میدی، این خوبه. در مورد مرگ و اینا دیگه تو عادت میکنی، اینقدر ترست میریزه یه چیز عادی میشه برات، یعنی مردم که چی. فیس تو فیس هایی که قبل از هر فایتی انجام میدین اینا هماهنگ شده است یا یهویی، اصلا جریانش چجوریه؟ ببین اینا هماهنگ نه، دعوا هماهنگ نشده است، نه اصلا. ببین مثلا یکی همون لحظه اول تو چش نگاه نمیکنه، اون یکی میگه اسم میکنم میترسی از من، اونجا دیگه دعوا میشه. تو نمیتونی به یه فایتر بگی میترسی. همون گفتی داستان مرگ و اینا، اون از مرگ نمیترسه، تو کی که از تو بترسه؟ اون کلکل و اینجور چیزا. بین این دو نفر جنگ سر اینه کی قوی تره. از همون روزی که اعلام فایت میکنن تو میخوای از اون سرتر باشی. ما داریم برای یه نقطه مشترک میجنگیم، این میخواد اونو به دست بیاره، من میخوام اینو به دست بیارم، سرش دعواست دیگه. حالا از روزی که اسم ما به هم کنار هم گذاشته شده ما دعوا داریم تا روزی که توی قفس. یکی از نکته‌های باحالی که خیلی جالب بود واسم همون قضیه بود که امروز داشتی صحبت می‌کردی راجبش، اون فایتی که مبارز روسی گفتی توهین کرده بود و همون چک و زدی و رفتی، دستت هم شکسته بود ولی باز با این حال رفتی. Я ни с кем не подписал контракт. Не, давай ты, Тарасов, не будете мне говорить, что я делал. Ты зачем? Третья сестра появилась, я его наказал. خلاصه همه خیلی ایرانی‌ها میپرسن میگن داستان این چی بوده. خلاصه این انسان، این حادثه 1 جون 2023 اتفاق افتاد. از چند ماه قبلش این توی یوتیوبش مینشست ویدیو پر میکرد، بازدیدهای زیادی هم 100-200-300 هزار تا میخورد چیزاش. میگفت که میخواست مثلا اعصاب منو خورد کنه، میگفت که مثلا ایرانیا چیزن، خیلی مهمون نوازن، وقتی پیش هم میرن مهمونی زناشون رو با هم بر میزنن، با هم زناشون عوض میکنن، اینجوری از هم پذیرایی میکنن. خب من به این زنگ زدم گفتم ببین به زبون خوشین رو پاک کن و معذرت خواهی عمومی بکن که همه ببینن، چون چیزی که گذاشتی همه دیدن، علنی باید بگی غلط کردم. این گفت نه. گفتم نه پس ما یه جور دیگه حرف میزنیم. روزی که این روز من باید با این مسابقه میدادم، اما دست من خیلی بدجور شکسته بود. حتی تو آلمان من گفتم با عمل کنی، تو روسیه گفتم همین گچ بذار طولانی مدت خوب میشه. من به این مسابقه نرسیدم، دستم خیلی درد میکرد. به این یه حریف دیگر رو دادن، این با اون بازی کرد، فایتشون تموم شد، میکروفون رو برداشت باز شروع کرد همون توهینا و به من گفت موش کثیف، همون توهینایی که همیشه میکرد به اضافه این. بعد اون رئیس سازمان گفت خب علی اینجاست، بیاد تا دستش امروز به خاطر دستش نتونست فایت کنه، 1 ماه دیگه فایت شما دوتا رو میذاریم، تا اون موقع هم دستش خوب میشه. علی بیا تو فیس تو فیس کنیم با این که همه ببینن شما 1 ماه دیگه فایت دارید. من به محض اینکه اومدم به هیچ چی فکر نمی‌کردم، فقط منتظر، یعنی خیلی تلاش می‌کردم که یه پوزیشنی رو بگیرم که یه سیلی آبدار به این بزنم و اینو یعنی همه هرسم رو روی این در بیارم. اگه دقت کنی من میکروفون رو گرفتم، یه دفعه میام صورتش رو نگاه میکنم ببینم چقدر کبود شده. من میخواستم پای چپم رو بذارم جلو، پای چپم رو پوزیشنش رو انتخاب کردم گذاشتم و اومدم اینجا. این داشت شروع میکرد با من حرف زدن، منم
هی داشتم فکر میکردم الان چیکار کنم. این همینجا که حرف میزنه من یه کشیده و یه فرانت کیک تو شکمش. دوون ندادی. و یه چیزی که واسم سوال شده با حرفایی که شنیدم، این فایتایی که شکل میگیره کلکل بین دو تا فایتر باعث میشه که فایت شکل بگیره یا اون سازمان این فایت ها رو شکل میده؟ اون سازمان معمولا انتخاب میکنه. یعنی اگر مثلا شما دو نفر با هم کلکل داشتین و سازمان انتخاب نکنه فایت شکل نمیگیره؟ نه. آها، ولی خب درخواست میتونیم بدیم فکر کنم. نه، ما میتونیم بگیم مثلا دوست دارم با اون فایت کنم، اگه اونا بخوان میذارن، نخوانم نمیذارن. اونا اینجا به این نگاه میکنن آیا این فایت مشتری داره؟ اینو مردم میخوان ببینن، جالب هست برای مردم، تو پخش زنده مردم میان تلویزیون رو روشن کنن، مردم میان شرط بندی کنن یا نه. یکی از بزرگترین حواشی که تو داشتی جریانی بود که دیگه اون خانم انگشت پات اصابت کرد. В случае 100 комментаторы болеют против одного, то есть Александр будет болеть против Алихи Бати. Это все-таки спорт, что находится именно в октагоне. Ну, а мои Сейчас очень некрасивое поведение от Али. Свинское. و خیلی حواشی داشت، خیلی محرومیت شنیدم بعدش داشتی. عرضم به حضورت که خیلی از مردم ریاکشن نشون دادن بهش. چی شد که اصلا اون اتفاق افتاد؟ این تو آپریل 2024 بود. برگردیم به قبل، همینجور مارس، فوریه، ژانویه، دسامبر 2023، نوامبر 2023، اکتبر 2023. توی اکتبر من توی فایتم یه زانو خیلی بد خوردم، قشنگ خورد تو گیجگام، من ناک داون شدم. توی نوامبر 2023 چند روز بعدش، بعد از این فایت وقتی اومدم خونه اصلا افسرده بودم، حالم خیلی خراب بود. حدود 2-3 هفته بعدش تو نوامبر 2023 من رفتم تمرین با یه پسری که خیلی از من سنگین تر بود. من اسپارینگ کردم، اونم 2 تا مشت به من زد که من اصلا حس کردم روح از بدنم پرید. اومدم خونه حس میکردم از سایه خودم هم میترسم، سردرد شدید داشتم، میترسیدم شبا خودم بخوابم و یکی رو بغل میکردم. خلاصه من سردرد داشتم، دقت نمیکردم به سردردم، استراحت نمیدادم و باز رفتم اسپارینگ و باز همون مشتا رو خوردم. اومدم دیدم حالم خیلی خرابه. چند روز گذشت و من تو باشگاه بودم، تمرینم رو تموم کردم. این آخرای نوامبر 2023 من داشتم میرفتم برم لباسامو عوض کنم، دیدم کل بدنم داره یخ میزنه و دارم تبدیل به سنگ میشم. حس میکردم خون توی رگهام تبدیل به سنگ شده. افتادم، قش کردم. وقتی هم که به هوش اومدم فکم بسته شده بود، دستام اینجوری اصلا قفل شده بود، کل بدنم شده بود عین سنگ. آمبولانس اومد و اینا منو بردن بیمارستان، گفتن این فقط یه ضربه به سرت خورده و شوک عصبیه و وضعیتت خرابه، سیستم عصبی بدنت ریجکت داده. من به اینا باز دقت نکردم. 9 دسامبر چند روز بعدش رفتم یه فایت کردم که توی رختکن حس میکردم اصلا سرم اینجوری میخوره به دیوارا، اصلا کنترلم دست خودم نیست. رفتم تو فایت، اونجا هم خیلی مش خوردم، ناکدانم شدم و وقتی اومدم بیرون رفتیم یه رستوران. از رستوران، توی رستوران حس کردم دارم میمیرم. اومدم توی برف تو مسکو، یه خورده هوا تازه بهم خورد. رفتیم هتل، به داداشم گفتم از اینجا جای نرو، من میترسم، از همه چی دارم میترسم. که چند روز بعدش یک حملات پنیک شدیدی به من دست داد که من میخواستم اصلا بمیرم تا اینکه تو این وضعیت باشم. خیلی وضعیتم خراب بود، خیلی وضعیت، اصلا همینجور مینشستم از همه چی میترسیدم. همینجور وضعیت من خرابتر میشد و قدرت تصمیم گیریمو از دست داده بودم. یه گندای من زدم به خاطر یه اشتباه مسخره. من تو همین بعد از این فایت $30,000 پول از دست دادم، همینجور انگار ریختن تو سطح آشغال. من با یه فردی که دوستش داشتم
دعوام شد، دعوای بدی هم شد و من شدید عصبانی شده بودم. قبل از این حادثه‌ای که من به این دختره پا بزنم، وقتی من عصبی میشم نباید سنگین تمرین کنم چون حالم خراب میشه. حواسم نبود که مربیم یکی از سنگین ترین تمرینات تو زندگی منو برد. با سیستم عصبی من ریخته به هم و من برگشتم به حالت قبل. دوچار ترس شدم، الان از سایر خودم میترسم، اضطراب، حالت غش. اون فایتم باید 2-3 روز دیگه اتفاق میافتاد. من بلند شدم رفتم مسکو. توی هتل که می بودم حس میکردم کلم میخوره به دیوار، اصلا دست و پامو 30-40% نمیتونستم کنترل کنم. قبل از اینکه برم تو قفس یه دعوای اونجا شده بود، یه مشت خورد پشت کله من تو این وضعیت یه مشتم باز خوردم. من اومدم تو قفس. معمولا وقتی تو میای تو قفس این خانم میاد میره. آره. این خانم نیامد. وقتی ما اومدیم فیس تو فیس قوانین فایتو برای ما توضیح میدن، ما میریم عقب آماده‌ایم که حمله کنیم، این خانم اومد میره. منم تو اون حس حمله پانیک، حس وضعیت خراب عصبی، فقط به این زدم گفتم برو بیرون دیگه. و این شد که دیگه خلاصه این تو این وضعیت بد روحی جسمانی من این کارو کردم و که بعدش من دیگه ازش عذرخواهی کردم، خودش هم قبول کرد. تو روسیه دیگه مثلا تمام دیگه ول کردن این داستانو، به این دیگه میخندیدن. کارهایی که میخوای بکنی در آینده، اون پلنایی که داری رو میخوای یه توضیح به بچه‌ها بدی؟ قاچاق انسان، قاچاق عالیه. اسلحه. من فکر کردم خب یه نوشابه انرژیزا بزنم به اسم خودم، یه برند خیلی قشنگ حرفه‌ای و همه مزه ها و همه ترکیباتش هم از آلمان بیارم. گفتم که همه موادش رو از اونجا بیارم، یه انرژیزا خیلی خوب بزنم تو ایران به اسم خودم و اینو اینجا بفروشم، این بشه بیزینس من. خب پس ایشالله میخوای بری روسیه یه هفته دیگه و دیگه بیای و ایران ساکن شی و دارم. پس ایشالله شیراز قراره ساکن شی. قراره برم شیراز. دوست دارم، حالا امیدوارم بشه، اما دلم میخواد شیراز بمونم. یک تندیس درست کردیم برای برنامه که تقدیم حضورت کنم. بله. این تندیس بله. تقدیم به شما. بچه‌ها این رو هم بگم که طبق روال هر قسمت برنامه هدیه برای مخاطبین داریم. 3 تا اسپیکر گراند زیرو از توی کامنت هایی که زیر تیزر همین قسمت میذارین، فقط کافیه 2 تا از دوستاتون رو توی کامنت منشن کنین و ما 3 تا اسپیکر هدیه میدیم بهتون. و حتما فراموش نکنید که صفحه یوتیوب رو دنبال کنید که لینکشو میذارم اینجا که قسمت های بعدی برنامه هم از اونجا میاد.